نقش کوزه در شعر پارسی. کوزه در شعر خیام. در کارگاه کوزه‌گری رفتم دوش، دیدم 2000 کوزه گویا و خاموش. ناگه یکی کوزه برآورد خروش، کو کوزه‌گر و کوزه خر و کوزه فروش. چرا کوزه؟ ایرانیان هزاران سال است که همچون همه اقوام باستانی به هنر سفالگری و کوزه‌گری آشنایی و بر آن تسلط دارند، اما مثل کوزه هنوز هیچ شیئی دیگر از اشیاء زندگی روزمره این گونه از خود در شعر پارسی قدیم، حتی نو و ضرب المثل‌های رایج، ردپایی بر جای نگذاشته است. کوزه به عنوان نماد. کوزه از خاک و آب ساخته شده است. آب و خاک هر دو از عنصرهای اصلی حیات هستند و کوزه نزدیکترین شیئی به این دو عنصر است. خاک در فلسفه شعر پارسی البته نماد دور تسلسل نیز می باشد. این کوزه چمن عاشق زاری بوده است، در بند سر زلف نگاری بوده است. این دسته که در گردن او می‌بینی، دستی است که بر گردن یاری بوده است. حکیم عمر خیام. مرگ و زندگی. یکی از دغدغه‌های اصلی شعر پارسی مرگ و زندگی است. اشعاری که مرگ را ستایش می کنند و اشعاری که مرگ را مایه عبرت و سبب غنیمت داشتن زندگی دنیوی می دانند. در اشعار نوع دوم از کوزه استفاده ابزاری شده است. فکر حال. بشنو این نکته که خود را ز غم آزاده کنی. خون خوری گر طلب روزی ننهاده کنی. آخرالامر گل کوزه‌گران خواهی شد. آخرالامر گل کوزه‌گران خواهی شد. حالیا فکر سبو کن که پر از باده کنی. حافظ شیرین سخن. آرزوی جاودانگی. کوزه در منظومه فکری برخی از شعرا، به خصوص خیام، نقش ضد جاودانگی را بر عهده می گیرد. کوزه بر آرزوی جاودان شدن انسان که دائم موضوع روایت های افسانه ای است نقطه پایان می گذارد و با کمک آن نشان داده می شود که این تصور از اساس پنداری نادرست است. کوزه گوشزد می کند که تنها و تنها همین دم خوش سهم آدمی از کل هستی است.
از شاه تا کوزه، از کوزگری کوزه خریدم باری. آن کوزه سخن گفت زهر اسراری. شاهی بودم که جام زرینم بود، اکنون شده ام کوزه هر خماری. حکیم خیام. درون و بیرون. کوزه در شعر پارسی تنها نماد بحث کلی بین مرگ و زندگی نیست. شیخ بهایی از این هم یک گام فراتر می رود و از کوزه به طور مشخص برای تعریف حالات انسان استفاده می کند. حال متکلم از کلامش پیداست. حال متکلم از کلامش پیداست. از کوزه همان برون تراود که در اوست. کوزه و خصائل انسانی. شاید به همین دلیل هم هست که کوزه در همه ضرب المثل‌های زبان پارسی خصائل انسانی را بازگو می کند. کوزه خالی زود از لب بام می افتد. کوزه نو دو روز آب را سرد نگاه می دارد. آب در کوزه و ما تشنه لبان می گردیم. و کوزگر از کوزه شکسته آب می خورد. کوزه در جدال کهنه و نو. پیرزنی دو کوزه کهنه داشت، یکی شکسته و یکی سر نداشت. کوزه شکسته پس از چند سال شرم کنان گفت سخن از احوال. من شکسته را رها کن ای پیر، کوزه نو بهر خودت را بگیر. گفت به کوزه که توی یار من، ز توست پر ز گل همه دار من. گل است گر کنار جاده امروز، کوزه شکسته آب داده هر روز. اگر ضعیف است تو را ای جوان، نهایت کار خود او را مدان. سال نو کوزه نو. جدال بین کهنه و نو تنها در شعر پارسی خود را به نمایش نمی گذارد. قرنهاست ایرانیان هر سال در شب چهارشنبه سوری کوزه کهنه را از بالای بام به زیر افکنده و آن را می شکنند و کوزه نوی را جایگزین می کنند. جدالی بی پایان. گزارشی تصویری از دویچه وله. نقش کوزه در شعر پارسی.